بله. بگو سمین، حالا از داداش دوستش با تو حرف زده بود؟ این از پسر خوشش میاد؟ نمیتونه بفرسته. چرا؟ آها، حتما از این میترسی که اگه توی خونه کسی بفهمه که تو پسری رو انتخاب کردی مشکلی برات پیش بیاد. من فکر میکنم که من باید با شفق حرف بزنم و اونا اینطوری نشون بدن که انگار شفق منو انتخاب کرده تا زن داداشش بشه. حرف بزن سمین. این بهت گفته بود نه؟ بگو لطفاً بگو. محض رضای خدا زنمون. خورم نه خواهری داره و نه داداشی. اون توی این دنیا تنهاست. یه مادر داشت، اونم چند وقت پیش فوت کرد. اصلا شما چی میگی؟